به نام خداوند مرد که آفریدش برای نبرد. به ما داد زور بازو زیاد، آخه زور بازو به مردان میاد. به ما داد یک هیکل آهنین، درآید چشای شهین و مهین. همه مردها قدها بلند، ولی تو زنا قد بلندا کمند. بدنها همه چارشانه سترگ، یکی مرد جنگی عضله بزرگ. همه مردها با حال با نمک، شکمها همه سیکس پک. صداها کلفت و بلند و رسا، همه شیرها و ببرها مثل ما. همه مردها چهره‌ها دیدنی، رخ اخمها همه گرخیدنی. تو از تیپ مردان مگو هیچ، که ز تیپ قشنگش شوی گیج. که همه مردها مؤدب متی، ولی زن جماعت پر از هرزکی. زنان جملگی زور و بازو ضعیف، لطیف و ظریف و نحیف. ادا عشوه لوسبازی زیاد، آخه لوسبازی به زنها میاد. پر از ترس و وحشت ز سوسک و ز موش، زنان بس فضولند و بس فالگوش. همیشه خبرچین و خالص زنک، پاساژگردی از مولوی تا ونک. فریبنده مکار و رسواگرند، زنان آبرویت سه سوت میبرند. ولی مرد اهل کلک نیست، که برایش نوشته خدا بیست. که به مردان خدا داده وعده بهشت، برای زنان هم جهنم نوشت. به زنها نیازی نداریم ما، برید دور شوید از جلو چشم ما. به نام خداوند زن، کنون بشنوی صدای پدافند من. تو گویی که بی توی بمب افکنی، تو مردی یا که جنگنده دشمنی. شلوغش نکن شارلاتان دغل، بدم پشم و پیلی ولی سر کچل. بسی قصد کردی به تخریب زن، داری متلک میگی به زنها و من. همان بس که ایران بود نام زن، همین پاسخ جانانه را هم بزن. گمانم کمی مغز خر خورده ای، که آبروی زنان پاک برده ای. تو کمتر بخور خوب، تو کمتر بکش، تو قارش میشی با این روش. عجب از قد و هیکل و تیپتون. یعنی یه آینه ندارید تو خونتون؟ آهای مرد خرزور قلدر معاب، یه گوشه بشین کشک تو بساب. چنان گوش کن به حرفای من، که بعدش بشوری همه ظرفای من. که ما رو جهنم شما را بهشت، امان از همه